محمد صلاح یکی از بهترین فوتبالیست، بسیاری ها میشناسن او را جهان میشناسن و در جهان معرفی شد. یک خبرنگار میپرسه که محمد صلاح آیا تو در این فینال هم روزه میگیری، روزدار هستی؟ میگه آره روزدار است. من در جام جهانی هم روزه میگیرم، میگه در جام جهانی هم روزه میگیرم. خبرنگار میگه ای محمد صلاح، تی روزه رو برای کی میگیری؟ برای چی کسی میگیری؟ این روزه رو برای چی کسی میگیری؟ جواب محمد صلاح حبوبی میگه من این روزه رو به خاطر کسی میگیرم که محمد صلاح ناچیزه به جهان معرفی